گل صحرای جنون خاطره مجنون داشت، برگ برگ گل آن دشت نشان خون داشت. خار آن از سفر عشق حکایت می کرد، ریگزارش اثر از قافله مجنون داشت. نقش پایی که عیان بود بر آن دشت غریب، داستان سفری در افق گلگون داشت. با صبا چون سخن از داغ شقایق گفتم، دیدمش شعله نفس زمزمه‌ای محزون داشت. آنکه با داغ دل لاله سحر کرد شبی، سیل اشک از مژه مواج‌تر از جیحون داشت. دل ما، دل آشفته ما را به اسارت می برد، کاروانی که متاعی ز عقیق خون داشت. آه زان پرسش معصوم دو چشمان یتیم، کاندر آن محکمه از عشق سخن افزون داشت. رفت فرهاد و پیامش همه شیرین کاری است، ناقه در اشک غم لاله وشان گلگون داشت. نام اگر یافت سپیده ز ره گمنامی، عاشقی بود که عطر سخنش افسون داشت. با درود و وقت بخیر خدمت یکایک عزیزان و همسفران، امیدوارم که جسمی سلامت، دلی خوش، لبی خندان و روحی پر آرامش داشته باشید. امروز با همسری به آرامستان بهشت زهرا جنب قطعه 26 شماره 953 میزنیم و مدتی رو در کنار مزار یکی دیگر از شاعران برجسته و معاصر میهن عزیزمان میگذرانیم. بانو سرور اعظم باکوچی، معروف به سپیده کاشانی و متخلص به سپیده، در مرداد ماه 1315 در کاشان چشم جهان گشود. اولین شعر خود را در 15 سالگی سرود. در 16 سالگی با اقامت در تهران به عرصه شعر و ادب پا گذاشت. از سال 47 همکاری خود را با مطبوعات معتبر کشور آغاز کرد و در بیشتر مجلاتی که صفحات ادبی پرباری داشتند اشعار زیبایش را به چاپ رسانید. در سال 1352 نخستین مجموعه شعرش را با نام پروانه های شب منتشر ساخت. شاعران بزرگ و مطرحی چون مشوق کاشانی و یاور همدانی از آشنایان و همکارانش بودند. در سال 58 به سازمان رادیو دعوت شد و نخستین شعرش به نام خاک آزادگان در رادیو خوانده شد. گرچه اکثر سروده هایش در قالب غزل است، اما اشعاری با وزن شکسته و شیوه نیمایی دارد. وی به همراه بزرگانی چون مهرداد اوستا و علی معلم عضو شورای شعر و سرود ایران بود. در سال 71 برای معالجه بیماری سرطان به انگلستان اعزام شد، اما پس از چند ماه انتظار و پیش از مهلت تعیین شده برای جراحی کلیه، در بهمن ماه همان سال در بیمارستانی در لندن درگذشت. از میان آثار به یادگار ماندهش میتوان به هزار دامن گل سرخ،
سخن آشنا، آنان که بقا را در بلا دیدند اشاره کرد. اکنون با هم به چند سروده زیبا از این ادیب متعهد و شاعر برجسته میهن عزیزمان همراه با زخمه‌های شهنواز تار استاد جلیل شهناز گوش فرا می‌دهیم. به خون گر کشی خاک من دشمن من، بجوشد گل اندر گل از گلشن من. تنم گر بسوزی به تیرم بدوزی، جدا سازی خصم سر از تن من. کجا میتوانی ز قلبم ربایی تو عشق میان من و میهن من؟ نه تسلیم و سازش نه تکشریم و خواهش، بتازد به نیرنگ تو توسن من. من آزاده از خاک آزادگانم، گل صبر می پرورد دامن من. امروز که آبستن فرداست بیا، تا لحظه ای از عمر به دنیاست بیا. ترسم تو نیایی و نیاید فردا، این از رخ سرنوشت پیداست بیا. با باد که می رفت فراسوی جهان، گفتم که چه دردیست ندارد درمان. خاکستر من ز دامن شعله گرفت، فریاد برآورد که هجران هجران. ز کعبه عزم سفر کن به این دیار بیا، چو عطر قنچه نهان تا کی آشکار بیا. حریم دامن نرگس شد از تو رشک بهار، گل یگانه گلزار روزگار بیا. برای آمدنت گرچه زود هم دیر است، شتاب کن که برآریز شب دمار بیا. دمی جستجو کن که در دفتر من، بیابی مرا ای گل خاطر من. به هر سطر از پای اندوه نقشی، به هر گام آواز چشم تر من. مرا دست ها پر شد از طول باران، بلند است از بخت خوش اختر من. چه شد سحر یشمین باد بهاران، که سبزه به خواب است در باور من. سحر جامه از نام من کرده بر تن، چرا شب کشیده است سر از بر من؟ من آن بوته بی پناه کویرم که خاک تبالود شد بستر من. زمستان سردیست در سینه پنهان، گرانبار دردیست بر پیکر من. مرا آتشی هست در جان که ترسم به دریاچه باد ریزد پر من.
مرا بی من ای دوست آنگه شناسی که در دست باد است خاکستر من. سرم را نیست سامان جز تو ای سامان من، بنشین حریم جان مصفا کردم، در جان من بنشین. ز اوج آسمان آرزوها سر برآوردی، کنون ای مهر روشن در دل ایمان من بنشین. دو چشمم باز اما غیر تاریکی نمی بینم، شب تاریک من بشکاف و در چشمان من بنشین. بیا که از نور روی تو چراغ دل برافروزم، بیا تا بشنوی اندوه بی پایان من بنشین. دل هر ذره لبریز است از نور جهانگیرت، امید من بیا در باور پنهان من بنشین. به خوابم آمدی که از شوق رویت دیده نکشایم، سحر چون عطر گل آهسته بر مژگان من بنشین. مرا عهد تو با جان بسته دارد رشته الفت، تو نیز ای دوست لختی بر سر پیمان من بنشین. مرا هرگز نشاید تا تو را در شعر بسرایم، طبیبا غمگسارا از پی درمان من بنشین. زندانی زندان غم برخیز، ای مانده در بند ستم برخیز. مرداب را بنگر چه دلگیر است، فردا اگر خیزی ز جا دیر است. امروز باید بر سیاهی تاخت، باید که از امروز فردا ساخت. باید اساس فتنه ویران کرد، باید نگون تخت امیران کرد. دارد پیام این لاله پرپر، ننگ است ما را مرگ در بستر. بر زمان آزادگی آواز کرد، قفل زنجیر حقارت باز کرد. پرچم آزادگی افراشت او، بذر گلهای شقایق کاشت او. گویا خورشید از آن خانه تافت، زن پس از آن جلوه جانانه یافت. پیش از این گلهای ما ویران مخواه، پیش از این گلهای ما ویران مخواه، یورش تاتار بر ایران مخواه. به شوق کعبه مقصود بال عشق گشودی، همه یقین شدی و راه بر فسانه گرفتی. به بال همت و آزادگی به اوج رسیدی، تمام او شدی و فر جاودانه گرفتی. بر این گذرگاه شگرف جای پای تو دیدم، شهید عشق شدی، راه آن یگانه گرفتی.
پروانه های شب، پروانه های شب در زیر داربست بلند ستاره ها، حرفی است بر کتیبه این قصر کاغذین، حرفی ز روزهای شتابنده، حرفی ز لحظه های نتابیده، که از تنگه های شب زده می آید، که از برج یادها پروانه های شب نیمی است از ادامه یک انسان، که نیم دیگرش دنیای آبریست که تنها بر دست‌های خالی خود خیره مانده است. او در تمام راه میگشت تا به شعله شعری شایسته هزاره شیرین بر بیستون یاد آلاله های عشق برافروزد. اما کلام او چون نقش یک گناه بر آیینه زمان بیرنگ در احاطه تحقیر میشکست. پروانه های شب، این حرف، این صداقت گسترده، اکاش در بلندی اندیشه های تو یک دم مجال پرزدنی یابد. ای گل سرخ چه عطرآگینی، آشنا چون سخن پروینی، مگر از تربت او سرزده ای که فرو بست لبی غمگینی. آن سخندان سخنش شیرین بود، اختر چرخ ادب پروین بود. بیا جشنی به پاسازیم میلاد محبت را، به جای غم تو باشی میزبان ای درد پنهانم. مپرز لعنت ای مرغ بیگناه که باز دوباره غرق به خون راه لانه میگیری. صبح دیدار تو زد شعله و افروخت مرا، شب هجران تو در آتش غم سوخت مرا، ریخت خاکستر من عشق به دریاچه باد، موج موجش غم و سرگشتگی آموخت مرا، به من آموخت که خاموش بسوزم چون شمع، داد فتوا و لب شکوه فرو دوخت مرا. دلم احرام طواف سر کویش میبست، زد شرر جلوه او بر دل و افروخت مرا. کس نپرسید ز حال دل دیوانه ما، گشت ویران کده آتش کده و سوخت مرا.